سلام عرض میکنم خدمت شما دوستان عزیز با جلسه دوم از آموزش ماژول LTMF5 در خدمتون هستم. ما در جلسه گذشته با کارکرد ماژول های تجهیز F5 آشنا شدیم و امروز در ادامه صحبت هایی که داریم میخوایم به مقوله لود بالانسینگ بپردازیم. لود بالانسینگ در مقیاس کلی مفهومی رو داره که شامل تقسیم ترافیک ورودی بر روی مجموعه ای از سرورها یا فضای ارائه سرویس میتونه باشه. فرض کنید شما یک سروری رو دارید و دارید به عنوان وب سرور مجموعه خودتون استفاده میکنید و وقتی که مشتری های شما تعداد ریکوست بیشتری به شما میزنن و حالا به نوعی بیزینس شما بزرگتر شده، نیازمند این هستش که شما فضای به نوعی پردازشی این سرور رو افزایش بدید. ولی خب مشکلی که وجود داره اینه که تا یک جایی میشه این رو افزایش داد و اصطلاحاً اسکیل اپش کرد و از یک جایی به بعد نیازمند این هستیم که ما مجموعه از سرورهای مشابه رو داشته باشیم تا بتونیم یک فضای ارائه سرویس رو ارائه بدیم و علاوه بر این که بتونیم ظرفیت پردازشی خودمون رو بالاتر ببریم، در موقعی که هر کدوم از این سرورها قطع شد بتونیم تأثیری روی سرویس ما نداشته باشه. این ساده ترین تعریفیه که ما میتونیم از لود بالانسینگ داشته باشیم. ولی وقتی که ما داریم توی یک مقیاس بزرگتر صحبت میکنیم، به طور مثال ما به عنوان طراح شبکه یک شرکت انترپرایزی هستیم که لبه اینترنت تحت اختیار خودمون هست و اصطلاحاً ما استاندارد خودمون رو داریم و به نوعی روتمون رو داریم ادورتایز میکنیم، باید بیایم لود بالانسینگ رو از ابتدا پیاده سازی بکنیم. یعنی در لایه اینترنت ما از بیش از یک دیتا سنتر روتمون رو ادورتایز بکنیم که اگر یک دیتا سنترمون قطع شد، ترافیک اینترنت کاربران قطع نشه، یعنی ترافیک ورودی که داره به شبکه ما میاد قطع نشه و بعد از اون داخل شبکه خودمون هم بیایم و لود بالانسینگ رو در تمامی لایه‌های شبکه در نظر بگیریم، هم از انعکاس کردن یک پریفیکس خاص داخل شبکمون و یا قرار دادن لود بالانسر به عنوان هندلر ترافیک که بتونه بیا ترافیک رو بر روی چندین سرور پخش بکنه. خب پس ما با همدیگه دیدیم که لود بالانسینگ به طور کلی بر دو تا بستر نتورک و پروتکل DNS میتونه در ابتدایی ترین حالت خودش سوار بشه. یعنی ما همون جوری که میتونیم با انعکاس کردن یک روت ترافیکش رو به چند نقطه بفرستیم و روی چند اصطلاحاً چند تا پوینت بیایم و این ترافیک رو دریافت بکنیم که خود اینها میتونه لود بالانسر باشه، میتونیم بیایم با DNS هم این کار رو انجام بدیم. به طور مثال وقتی که ما یک آدرس اینترنتی رو داریم، یک وب سروری رو داریم، به جای اینکه بیایم یک رکورد رو براش تعریف بکنیم تو DNS مون، بیش از یک رکورد رو تعریف بکنیم که هر کدوم اینها یک IP پابلیکی هست که میتونه در نهایت بر روی یک سروری نت بشه و بتونه ارائه سرویس بده که خود اون سرور هم میتونه حالا IP لود بالانسر باشه. پس ما باید تو یک اسکیل بزرگتری نگاه بکنیم. لزوما حالا ما اگه داریم در خصوص ماژول LTM صحبت میکنیم، صحبت ما این نیست که بریم صرفا همین یک نقطه لود بالانسینگ رو در نظر بگیریم و مابقی داستان رو به نوعی ازش بگذریم. خب این یک تعریف کلی از لود بالانسینگ بود و حالا در این شکل هم شما میبینید که
یک شکل شماتیکی هست که ترافیک رو لود بلنسر وظیفه ابتداییش این هست که پخش بکنه بین سرورها، ولی این لود بلنسر به واسطه موقعیت قرارگیریش داخل شبکه میتونه به نوعی ماژول پایه یک سری راهکارهای دیگه باشه اهم از وف. همونجا که مشاهده میکنید ما وقتی میگیم لود بلنسر، یعنی این لود بلنسر در قالب کلی داره ترافیک رو مشابه همین سرورها دریافت میکنه و ترافیکی که داره به این سرور میرسه میتونه هم ورودیش و هم جواب ترافیک از این لود بلنسر رد بشه که اصطلاحاً به این قابلیت میگن فول پراکسی، یعنی ترافیک رو داره به طور کامل هم ریکوست و هم ریسپانس رو از خودش عبور میکنه و این قابلیتی رو به ما میده که ما بتونیم کنترل های امنیتی اضافه تری رو به واسطه این ماژول لود بلنسینگ تو لایه بالاتر و یک ماژول دیگه ای ما داشته باشیم که حالا اگه بخوام اشاره بکنم مثل ماژول ASMF5، مثل ماژول DNSF5 به نوعی میتونیم بیایم که علاوه بر این که حالا کنترل امنیتی داشته باشیم به نوعی بتونیم یک اکسلریشنی، یک بهینه‌سازی رو هم اگر نیاز هست داشته باشیم. به طور مثال اگر تمامی اینها رو ما وب سرور در نظر بگیریم، ما بتونیم روی لود بلنسرمون بگیم که اگر پروتکلی که کلاینت ها دارن صحبت میکنن HTTP2 هست و سرورها HTTP 1 مثلا متوجه میشن، بتونه بیاد و تا خود این تجهیزمون با HTTP2 صحبت بکنه، چیزی که لزوما نیازمند آپگرید و نیازمند بروز رسانی سمت سرور ساید ما هست رو بتونیم روی این ماژول هندل بکنیم. حالا این صحبت ماژول ASM هست، در این قسمت وارد این موضوع نمیشیم، صرفا برای اینکه بتونیم یک دید بهتری داشته باشیم صحبت کردیم. خب پس ما با کارکرد لود بلنسر داخل شبکهمون آشنا شدیم و همونجوری که دیدیم ما میتونیم در داخل DNS هم لود بلنسینگ رو داشته باشیم که معمولاً به عنوان DNS بر روی DNS های آنتراست یا DNS هایی که سرویس های اینترنتی ما رو دارن به کاربران ارائه میدن این سولوشن بسیار مناسبی هست و خب سولوشن در دسترسی هم هست، خصوصا بر روی کلاد پرووایدر ها. یعنی اگر شما نخواهید این کار رو انجام بدید هم میتونید که توسط اونها این راهکار رو پیاده سازی کنید. علتش هم این هستش که خب DNS یک ساختار سلسله مراتبی داره، یعنی اگر که ما به طور مثال تو دامنه .com یا .ir باشیم، ما یک تاپ لول دومینی رو داریم برای هر کدوم از این دامنه ها و یک سکند لول دومینی رو داریم برای دامنه خودمون و اینجا ما میتونیم بیایم و یک DNS لود بلنسری داشته باشیم که علاوه بر اویلیبیلیتی بتونه قابلیت هایی مثل آدرس دهی بر اساس جیولوکیشن رو هم برای ما پیاده سازی بکنه و بتونیم به کاربرها در نقاط مختلف آدرس های متفاوتی رو برگردونیم که علاوه بر این که دسترسی پذیری و اویلیبیلیتی ما رو افزایش میده، بتونه کنترلی بر روی حجم ترافیک های حملات دیداس یا اتک های مشابه این هم داشته باشه و بتونیم ما سرویسمون رو به نوعی امن‌تر ارائه بدیم که خب یک شماتیکی رو هم اینجا برای شما گذاشتم و میتونید مشاهده بفرمایید. خب در ادامه صحبتمون باید ما به نوعی اشاره بکنیم به لایسنسینگ تجهیز F5 و اون به این صورت هستش که توی 3 تا رده گود و بدر و بست ارائه میشه که تفاوت اینها بر روی فیچرهایی هست که ما بر روی هر کدوم حالا بر روی تجهیزمون می‌خوایم بسازی بکنیم. به طور مثال همین قابلیت GSLB یا Global Server Load Balancing که
مرتبط با ماژول DNS هست، بر روی لایسنسینگ مدل گود قابل دسترس نیست و ما باید بیایم و حالا از به نوعی مدل بده و بیس استفاده بکنیم و این به این صورت هستش که ما میتونیم بیایم و با توجه به ریسورسی که داریم خریداری میکنیم، با توجه به ظرفیت حالا سخت افزاری که داریم خریداری میکنیم، یک دسته‌بندی رو هم داشته باشیم که به طور مثال ما میخوایم این تجهیز رو به صورت کامل تحت یک ماژول مدیریت بکنیم، یا اینکه نه بیایم چندین ماژول متفاوت رو هم از وف، لود بالانسینگ، دیداس پروتکشن روی حالا دیداس پروتکشن که ماژول AFM هست، بر روی یک تجهیز فیزیکی ولی به عنوان ماشین های مجازی، به عنوان اپلاینس مجازی بهتره بگم مدیریت بکنیم و داشته باشیم. علاوه بر این که به نوعی پوشش‌دهی نیازهای ما رو شامل میشه و میتونه به ما کمک بکنه، در مقیاس هزینه‌ای هم بسیار مناسب هست و این قابلیتی که F5 در قالب VCMP لایسنس رو ارائه میده و به این صورت هستش که ما هر کدام از ماژول هایی رو که قبلا صحبت کردیم میتونیم در قالب یک گست داخل اون اون اپلاینس فیزیکی لود بکنیم و بعد بیایم تمام این گست ها رو با استفاده از VCMP هاست مدیریت بکنیم و بسیار هم انعطاف پذیری بالایی داره. یعنی شما میتونید که هر کدوم از این گست ها رو آپگرید بکنید، خاموش بکنید، ولی تأثیری بر روی سایر گست های دیگه نداشته باشه و مدیریت اینها توسط هاست مدیریت بشه و چیزی که واقعیت من مشابهش رو ندیدم توی تجهیزات فایروال، چون اونجا شما مثلا با مقوله ویدام یا LCS تو تجهیزات جونیپر وقتی مقایسه میکنید، در این تجهیزات کل فضای به نوعی کل اون سیستم عامل اون تجهیز داره یک جا مدیریت میشه و شما نمیتونید که یک ویدام رو اصطلاحاً خاموش کنید و بر روی ویدام دیگه کار بکنید و عملاً اون هایپروایزری که داره اون رو کنترل میکنه چنین کارکردی رو نداره، اصلا برای این کارکرد تعبیه نشده. ولی خب این قابلیتیه که توی این تجهیزات F5 میتونید داشته باشید و خب رده هایی هم که تجهیز F5 داره به نوعی ارائه میشه به صورت کلی به چند رده سری R، سری I، سری بیگ آی پی وی که ویژوال اپلاینس هست و ما هم در لابراتوار همین داره استفاده میکنیم و سری وی پی بیان که به نوعی برای انترپرایز های لارج اسکیل هست استفاده میشه که خب بیشترین پرفورمنس رو داره و به ترتیب سری R و سری I هم بر اساس سخت افزاری که انتخاب میکنید به نوعی قابلیت و ظرفیت پردازششون مشخص هست. سری VE هم که با توجه به ظرفیت پردازشی که هست که به نوع ماشین ارائه میشه. فقط موضوعی که هست ما وقتی داریم جای ویرچوال اپلاینس استفاده میکنیم باید حواسمون به این باشه که ما اون به نوعی ماژول های سخت افزاری که داره برای کارکردهایی به طور مثل SSL آفلودینگ استفاده میشه رو به صورت پیشفرض درون این ویرچوال اپلاینس نداریم و حالا یک سری کارت ها هست که میتونه به ما کمک بکنه با نصب اون روی سرور فیزیکی این قابلیت ها رو تقریبا داشته باشیم، ولی خب وقتی ما اینها رو نداریم داریم از فضای CPU اون سروری که داریم به نوعی این ویرچوال اپلاینس رو میاریم بالا استفاده میکنیم و اون عمل کردیم که ما روی تجهیز سخت افزاری داریم رو نخواهیم داشت و این موردیه که ما باید در طراحیمون در نظر بگیریم. خب با توجه به محدودیت تایم ویدیوهای لینکدین من ادامه این کورس رو در جلسه بعد خدمتتون عرض می‌کنم. موفق باشید.